بچه ها سلام. دلم برای همه شما تنگ شده. اینجا شب و روز با خیال و خاطرات شیرینتان شعر زندگی می سرایم. هر روز به جای شما به خورشید روز بخیر می گویم. از لای این دیوارهای بلند با شما بیدار می شوم. با شما می خندم و با شما می خوابم. گاهی چیزی شبیه دلتنگی همه وجودم را می گیرد. کاش می شد مانند گذشته خسته از بازدید که آن را گردش علمی می نامیدیم و خسته از همه هیاهوها گرد و غبار خستگی های من را همراه زلالی چشمه روستا به دست فراموشی می سپردیم. کاش می شد مثل گذشته گوشمان را به صدای پای آب و تنمان را به نوازش گل و گیاه می سپردیم و همراه با سمفونی زیبای طبیعت کلاس درسمان را تشکیل می دادیم و کتاب ریاضی را با همه مجهولاتش زیر سنگی می گذاشتیم. چون وقتی بابا نانی برای تقدیم کردن در سفره ندارد چه فرقی می کند؟ پی 3+14 باشید با 100+14. درس علوم را با همه تغییرات شیمیایی و فیزیکی دنیا به کناری می گذاشتیم و به امید تغییری از جنس عشق و معجزه لکه های ابر را در آسمان همراه با نسیم بدرقه می کردیم و منتظر تغییری می ماندیم که کوروش همان همکلاسی پرشورتان را از سر کلاس راهی کارگری نکند و در نوجوانی از بلندای ساختمان به دنبال نان برای همیشه سقوط ننماید و ترکمان نکند. منتظر تغییری که برای عید نوروز یک جفت کفش نو و یک دست لباس خوب و یک سفره پر از نقل و شیرینی برای همه به همراه داشته باشد. کاش میشد دوباره و دزدکی دور از چشمان ناظم اخموی مدرسه الفبای کردی من را دوره می کردیم و برای هم با زبان مادری شعر می سرودیم و آواز می خواندیم و بعد دست در دست هم می رقصیدیم و می رقصیدیم و می رقصیدیم. کاش می شد باز در بین پسران کلاس اولی همان دروازه‌بان می شدم و شما در رویای رونالدو شدن به آقا معلمتان گل می زدید و همدیگر را در آغوش می کشیدید. اما افسوس، نمی دانید که در سرزمین ما رویاها و آرزوها قبل از قاب عکسمان غبار فراموشی به خود می گیرد. کاش می شد باز پای ثابت حلقه عمو زنجیرباف دختران کلاس اول می شدم. همان دخترانی که می دانم سالها بعد در گوشه دفتر خاطراتتان دزدکی می نویسید کاش دختر به دنیا نمی آمدید. می دانم بزرگ شده اید، شوهر می کنید، ولی برای من همان فرشتگان پاک و بی‌آلایشی هستید که هنوز جای بوسه اهورامزدا بین چشمان زیبایتان دیده می شود. راستی چه کسی می داند اگر شما فرشتگان زاده رنج و فقر نبودید کاغذ به دست برای کمپین زنان امضا جمع نمی کردید و یا اگر در این گوشه از خاک فراموش شده خدا به دنیا نمی آمدید مجبور نبودید در سن 13 سالگی با چشمانی پر از اشک و حسرت زیر تور سفید زن شدن برای آخرین بار با مدرسه وداع کنید و قصه تلخ جنس دوم بودن را با تمام وجود تجربه کنید. دختران سرزمین اهورا، فردا که در دامان طبیعت خواستید برای فرزندانتان پونه بچینید یا برایشان از بنفشه تاجی از گل بسازید، حتما از تمام پاکی‌ها و شادی‌های دوران کودکیتان یاد کنید. پسران طبیعت آفتاب، می‌دانم دیگر نمی‌توانید با همکلاسی‌هایتان بنشینید، بخوانید و بخندید، چون بعد از مصیبت مرد شدن تازه غم نان گریبان شما را گرفته، اما یادتان باشد که به شعر، به آواز، به لیلاهایتان، به رویاهایتان پشت نکنید. به فرزندانتان یاد بدهید برای سرزمینشان، برای امروز و فرداها فرزندی از جنس شعر و باران باشند. به دست باد و آفتاب می سپارمتان تا فردایی نه چندان دور درس عشق و صداقت را برای سرزمینمان مترنم شوید.